یک روز آتیخو گفت و مته بلدیم خاتو بگر. یک روز آتیخو گفت و مته بلدیم خاتو بگر. از انگوری یا سنگمشه یا هم که از پاتو بگر. آتیما گفت که بچه ما برو اول کار کنو پیسه جمع کو گله شوه تو یعنیشی تیار کنو. زن گرفتو سخت شده بچه‌م دختر مفت نیه وقتی که بی پیسه باشی هیچ کس ده گفت نیه. آدمی غریب را کس خر خو امانت نمیدیه حتی اگر خر را بدیه بی ناز و منت نمیدیه. پولدار باشی آتی دختر دستای تو را مخ مونه بی پیسه خواستگاری باری گرده تو را سلاخ مونه. گفتم که او آتی بریم یگان بانه بایز مونیم. گفتیم که او آتی بریم یگان بانه بایز مونیم یا دگب رازی مونیم یا جادو و تایز مونیم. رفتیم خانه آتی دختر دروازه را باز کرد مثل قماندان آوری پایای خورد دراز کرد. شروع کردیم قصه را که خواستگاری آمدیم با پیر و سید و ملا قرآن و قاری آمدیم. آتی دختر گفت چی درین بچه در اروپا درین موتر خوب خانه خوب دلار یا طلا درین. آتی ما گفت که حاجی صاحب طلا نیه موتر نیه سرمایه مو چیزی بجوز یک دانه نرخر نیه. زمستو از بدالی دایم کشته تود مخری در گرمی تایستو دو قد قرود مخری. آتی دختر قار شماد گفت دختر مفت نیه غریب و پولدار هیچ وقت مساوی و جفت نیه. داماد باید خارجی صاحب دلار باشه صاحب چند خانه باشه کاکا و معتبر باشه. اگر که خارجی نبود حداقل پولدار باشه صراف یا تجار باشه پیسه جیبش دینار باشه. ولدیش گفت ماجی صاحب دختر خورا قیمت ندی. ولدیش گفت ماجی صاحب دختر خورا قیمت ندی بیچای نازو نخره نکو ناقی مورا منت ندی. دختر خورا سودا منی تا پیسه نسوار شوه اصلا امی رقم گله مگیم که در تو زار شوه. دختر فروشی نباشه دان تو دعوامم نه یگان پیشگی بیچاره خانیت باید گشنامم نه. میمو خانه تو باید بانه خورت گو منی یا که تو را تو میگره یا که موری خو منی. آجی گفت که دختر از ما از دیگرها بهتره دیگه دخترها در کلدار دختر از ما در دالره. چرقد ششتا بود در لحظه چای خوره پوف مکد نسوارده تا یه لبشی بود چردور خود توف مکد. تای لب خود زنگ زنگ کده لنگوټه خو جور کد بیاب و بی عزت کده مور از خانه بور کد. آخر قد خود خوب گفتم بخت قد مو یار نیه کاری که در رضا نشد حاجت در اصرار نیه. آتی دختر را سیل کنی رقم رقم ناز مونه وقتی گپ از پیسه باشه ملاخ زده پرواز مونه. آجی کلش خرابه نیاز ده غلماغل نیه. آجی کلش خرابه نیاز ده غلماغل نیه غیر از دختر فرار دیدو دیگه رای حل نیه. چیزایی که گفتم درد جامعه اوضاع بیخی خرابه بیخی فاجعه. پولدار اگر مریض شونه یک روز بعدش جور میشه لیکن آدمی غریب نصیب خاکی گور میشه. غریب گندم کشت کنه کلش را ملخ مخره پشت بام هم کشت کنه نصفش را قلخ مخره. فدای خدا شونم آور است بارش نیه آسمو هم لج کده دلش ده سازش نیه. پادشاهی شد تمام دوره جمهوریت رسید نوبت جوانی ما که شد نوبت ده امارت رسید. دیگه مردم قد مرغ پلو روزه خوره وازمونه لیکن سر آدم غریب نان خشک هم نازمونه. از توان خو بالاتر هیچ وقت سنگین کاری ننیم بلده زن گرفتو پیش کسی زاری ننیم. پیاز هرچی قیمت باشه بازم میوه نموشه. پیاز هرچی قیمت باشه بازم بیوه نموشه. قسمت از مو چیزی بجوز زنی بیوه نموشه. خدایا ما را نجات بدی از هر گناه و هر بدی